الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 20 ادامه سوره نمل، دلائل قدرت الله جل شانه به خاطر تردید مشرکین. الله می فرماید امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجه ما كان لكم ان تنبتوا شجرها اله مع الله. کی است که این زمین و آسمان را پیدا می کند و از آسمان آب می باراند، زمین را سرسبز می کند، حدائق ذات بهجه، باغها رو ملتفتت الاغصان برایتون پیدا می کند؟ اله و خدای دیگر هم هست بدون از الله؟ امن جعل الارض قرارا و جعل خلالها انهارا، زمین را قرار و در میان آنها نهرها را برای شما جاری کرده و اون اللهی که دعاها رو قبول می کند. شما می دانید امن یجیب المضطر اذا دعاه، اون ذاتی که دعاهای من و شما را می شنود و قبول می کند و اون ذاتی که امن یهدیکم فی ظلمات البر والبحر، در بحرها و در دریاها و در خشکیها راهها رو در شب و روز برایتون نشان میدهد، در تاریکی ها برایتون نشان میدهد. اما یبدأ الخلق ثم یعیده، پیدایش انسان ها از عدم، از نیست، از کردن را اله مع الله، خدای دیگر هست؟ بار بار میپرسد قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین، بیارید دلایل خودتون را اگر صادق هستید. نمیتونن دلایل بیارن. رسول الله صلی الله علیه وسلم را خداوند متعال به خاطر تسلی میگوید انک لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین، تو نیستی که به اینها بشنوانی، شاید بتونی که اینها رو بشنوانی اما بر اینها قبول بکنی تو نیستی که قبول بکنی. انک لا تهدی من احببت، اینا میشنون ولی قبول نمیکنن، ضد دارن و ضد میکنن. این آیت تعلقش به سماع موتى نیست. اینجا خداوند متعال نشانی های قیامت رو ذکر می کند و اذا وقع القول عليهم اخرجنا لهم دابة من الارض تكلمهم ان الناس كانوا بآیاتنا لا یوقنون. از کوی صفات دابه‌ای و حیوانی بیرون می شود، نشانی های کافر و مشرک و اونهایی که مجرم هستند و مسلم هستند. مسلم را هم معلوم می کند و مجرم را هم معلوم می کند. و بعد الله می فرماید من جاء بالحسنة فله خیر منها، اگر کسی اعمال نیک بکند و خوبی بکند خیرش را می بیند. و من جاء بالسیئة فکبت وجوههم فی النار، کسی بدی بکند و خیانت بکند و بر اعمال بد استوار است، جای خود را جهنم درست می کند و انتهایش خیلی بد خواهد بود. و بعد از این خداوند متعال سوره قصص قصه موسی علیه السلام رو اینجا شروع می کند. نتلو علیک من نبأ موسی و فرعون بالحق لقوم یؤمنون. خیلی حالات ابتدایی پیدایش موسی علیه السلام را، زمانی که خداوند متعال به این فرزند میداد، چطور این فرزند رو داد. نجومی ها اومدن برای فرعون گفتن که فرزندی در این بنی اسرائیل پیدا میشه، در این قوم پیدا میشه که اون سلطنت تو را از بین میبرد و قدرت تو را از بین میبرد. فرعون ترسیده و امر کرد به قتل بچه ها. 50,000 طفل میگه در بغل مادر اون کشت به خاطر اینکه موسی علیه السلام نیاد. ولی قدرت الله 1 سال میکشت و 1 سال میگذشت. اون سالی که میکشت موسی علیه السلام رو خدا پیدا کرد به خاطر معلوم کردن و نشان دادن قدرت خودش. و خداوند متعال به مادر موسی خبر داد اوحینا الی ام موسی ان ارضعی، تو شیر بده، فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم، اگر میترسی بر سر این که نمیتونم اینو نگه دارم میکشن. صندوقی درست کرد و بعد اون رو انداخت و دختر خواهر خود رو گفت، همون دختر خود رو که تو برادر خود رو تعقیب بکن که این صندوق به کجا میره. رفت و نهر جدا شد به طرف خانه فرعون، رفت و ترسید و اون رو دنباله کرد و رفت. خداوند متعال یک وعده با مادر موسی کرده بود که تو ولا تخافی ولا تحزنی، ناراحت نباش، غمگین نباش، نترس. انا رادوه الیک، من این را برمیگردانم و جاعلوه من المرسلین، و این را جز پیغمبران میگردانم. تو ناراحت نباش.
الله جل شانه این رو میخواست این حقیقت به حقیقت بپیوندد، این وعده‌ای که داده بود. رفت به اونجا هم خانم فرعون که بی آسیه بود و اون با کنیزای خود در کنار همون رودخانه بود، برای تفریح شاید بیرون شده بودن که اونجا دید که صندوق دارد میاد، گرفتن و کشیدن که باز کردن. مقام نبوت، نگاه نبوت، کیفیت نبوت معصوم که اونم طفل باشد، چشم اینا رو گرفت و در بغل کرد و بوسه داد و خیلی محبت کرد و در قلبش اون محبت داخل شد. فورا خدا میگه که این محبت رو من انداختم و گفت که عسى ینفعنا او نتخذه ولدا، این را من برای خود میکنم و فرزند خودم میکنم، شاید به من نفع برساند. و این بود که خداوند متعال این رو پرورش داد و در اینجا میخواست بزرگ بکند. بعد از این چه کار شد که اینا میخواستن برای این شیر بدهند؟ الله میفرماید و حرمنا علیه المراضع، نگذاشتم که کسی دیگری برای این شیر بدهد و این رو حفاظت کردم. دختر آمد گفت، این خواهرشون که در روایت اومده اسمش فاطمه بود، گفت که من این زنی رو اینجا میشناسم، اون زن رو من میگم که بیاد برای این طفل شیر بده، انشالله که شیر اون رو بخورد. بعد از اون هل ادلک، من شما را خبر بدم بر زنی که برای این بتاند شیر بدهد. بعد از اون که اینا خانم را آوردن و دیدن که همون مادر موسی علیه السلام است، خب دختر میشناخت ولی اونا نمیشناختن، فرزند رو بلند کرد در بغل خود و شیر برایش داد و اونا گفتن که ما برایتون پول میدیم، تو فقط بیا اینجا برای این شیر بده. شیر میداد و پول هم اینا میدادن. این قدرت الله جل شانه که اون را پرورش داد و از اینجا برایش رزق و روزی هم میسر میشد و پسرم اینجا در خانه شاهی بزرگ میشد. این حکمت خداوندی بود که فرزند باید اینطوری بزرگ بشه در خانه شاهی، چون پیغمبری برایش داده میشه. بعد از اون روزی از روزها که جوان شده بود، اومد در شهر داشت قدم میزد و دخل المدینه على حین غفلة من اهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شیعتی و هذا من عدوه. قبطی و بنی اسرائیل را دید که دارن با هم دعوا میکنند. دفاع بنی اسرائیلی را که مظلوم بود دفاع اون را کرد و اون را سلی زد قبطی را، اونم فقضا علیه، اونم مرد. و بعد از این دعا کرد که رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر له، الله بعد معافشم کرد. روز دوم دوباره اومد برای بازار که دید همون بنی اسرائیلی دوباره در بایی که دعوا میکنه. وقتی نزدیک شد که چرا این کار رو میکنی، اونم ترسید، گفت دیروز اون رو قتل کردی، امروز میخوای منو قتل بکنی. قضیه رو افشا کرد تا اینکه وجاء رجل من اقصى المدینه، یکی تون داشت میومد که بیا که موسی ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک، اینا میخوان تو رو بگیرن و قتلت بکنن. حرف شایع شده، رئیس امن دنبال تو است. بعد از این موسی علیه السلام دیگه نیت کرد، اراده کرد از اینجا بره بیرون. فخرج منها خائفا یترقب، به طرف مدین رفت. در جایی دید که اونجا مردم دارن آب میکشن، برای حیواناتشون آب میدهد و اونا دلو رو بلند میکنن. زور این دو تا دختری که اینجا نشسته بود نمیکشید. اینم دید که دو تا خانم هستن اینجا نشستن، برای اونا آب بیرون کرد و اونا رو برای حیواناتشون آب داد. بعد از اینکه آب رو داد و اونام خوشحال شدن و رفتن برای پدرشون قصه کردن. قالت احداهما یا ابت استاجره، ما یکی رو دیدم که خیلی انسان قوی است و امین است. موسی علیه السلام اونجا کنار نشست و ناراحتم بود و غمگینم بود. قال رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، من در حالتی که دارم، وضعیتی که دارم خوب نیست، نه خانه، نه پدر، نه مادر، نه زنی، نه چیزی. بالاخره این بود که خدا قبول کرد و اونجا مشوره عروسی شد و این رو خواستن. رفت اونجا و شعیب علیه السلام برایش گفت که شما کی هستید و اون که قصه رو کرد و گفت که قال اینی اريد، و اون که حد ابنتی هاتین علی ان تاجرنی 8 حجج، 8 سال برایش گوسفندچرانی رو قبول کرد. فاین اتممت 10، اگر 10 سال بکنی قبول کرد. 10 سال رو تکمیل کرد. بعد از اون نامی خواستن با خانمش برگردد. برگشتن و در راه خانمش هم حامله بود و سردی هم زیاد بود و شب هم تاریک بود و در دستشون هم اون سنگایی که آتش روشن میکند اونم بود، چکمک بهش میگن. بعد میخواست آتش روشن کنه، آتش هم روشن نشد که گرم کنن خودشون را. دیدن که آتشی در دور به نظر میرسد. اینی آنست نارا لعلی آتیکم منها بخبر او جذوة من النار لعلکم تصطلون، اخگری بیارم اینجا آتش رو روشن بکنم. بالاخره رفت به طرف اون که رسید به کوه طور و اونجا هم خداوند متعال آتش نبوده بلکه نور بوده در اون درخت و خداوند متعال براش گفت که فخلع علیک انک بالوادی المقدس طوى، در وادی مقدس هستی و من الله تو هستم. اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی، عبادت من را بکن. و نبوت برایش داد، معجزات رو برایش داد و گفت که تو هارون علیه السلام رو با خودت
وزیر بگیر و تشریف ببرین به طرف مصر. بعد از اونم نیت کرد که به طرف مصر بره و همچنان خداوند متعال برای پیغمبر خود میفرماید و ما کنت بجانب الغربی اذ قضینا الی موسی الامر و ما کنت من الشاهدین. یکی از دلایل نبوت رسول اکرم صلی الله علیه و که برایش گفت که به طرف جانب غربی کوی تور من این تورات رو برای موسی علیه السلام دادم. رفت برای مصر. زمانی که به مصر رفت با هارون علیه السلام، اونجا هم میخواست که مقابله بکند. اونجا یک نفری بود که قارون اسمش بود و قرآن میگوید که این قارون کان من قوم موسی و قارون از قوم موسی بوده، بلکه میگن که پسر عموش بوده و اینم خیلی قدرتمند و پول داشت. یک بگو که رئیس امن این فرعون بوده بر سر بنی اسرائیل، مشرف بود بر سر بنی اسرائیل و شیطانت و رذالت و خیلی اذیت میکرد. موسی علیه السلام رو بحث و مباحثه میکرد، تهمت میزد، اشتباهات رو میکرد. موسی علیه السلام رو خیلی تنگ کرد و فخر میکرد، تکبر و تجبر میکرد، غرور میکرد و میگفت که این پول و این قدرت و این نعمتایی که خدا به من داده لتنوء بالعصبة اولی القوة، اونهایی که حملش برای شترها گران بودن، کلیدها رو اینقدر خزانه ها رو خدا برایشون داده بود و بعد از این نافرمانی رو اختیار کرد و خداوند متعال این را غرق کرد. ولی خیلی این رو میگفتن که یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، ولی اونا رو نصیحت میکرد. اینا میگفتن کاش که ما هم مثل این داشتیم، مثل که امروز وقتی پول دارا رو مردم میبینن میگن که کاش که ما هم اینطوری دنیا داشتیم، قدرت داشتیم، پول داشتیم. بعد از این خداوند متعال قارون رو با این تمام دار و دسته و با این زورش فخسفنا به و بداره الارض، این را ذلیل کرد و در زیر زمین کرد. تلك الدار الاخره نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. دنیا اگر از این بود ولی آخرت از این نیست. خدا نشون داد که خداوند متعال متکبرین و متجبرین را چطور در زمین فرو میبرد و ذلیلشان میکند. در آخر این سوره هم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم زمانی که از به طرف مدینه منوره تشریف میبردن، به منزل رابغ نزدیک مقام جحفه رسیدن، به طرف راه مکه نگاه کرد، دلش خیلی درد گرفت. وطن خود و مسکن خود و جا و ماوا و ملجأ خود را ول کرد. خداوند متعال ناراحتی رو برداشت نکرد، جبرائیل رو فرستاد و برایش فرمود ان الذي فرض عليك القرآن لرادك الى معاد. ای محمد صلی الله علیه و سلم ناراحت نباش، اون خدایی که قرآن رو برات فرستاده انشاءالله تو رو یک روز فاتحانه شاهانه به مکه مکرمه انشاءالله برمیگردونه و برگرداند. وعده رو خدا تکمیل کرد. سوره عنکبوت است. عنکبوت مثال های از عنکبوت رو خداوند متعال اینجا مثال داده و آزمایش و ابتلاها رو اینجا خدا ذکر کرده که مؤمنانی که نزد رسول اکرم صلی الله علیه و بودن در زجر، در تکلیف و در اذیت و آزار بودن، این حالات رو وقتی اینا میدیدن برای رسول اکرم صلی الله علیه و گفتن یا رسول الله صلی الله علیه و دعا کنید که خدا مدد ما رو بکند. الله جل شانه آیه رو فرستاد افحسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. چه فکر میکنید شما ایمان آوردید، مسلمان هستید، فتنه نمیاد، سختی نمیاد، مشکلات نمیاد؟ میاد. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. این مشکلات و این حالات رو من میارم به خاطر اینکه صادق و کاذب اینجا معلوم بشه و حقیقت معلوم بشه، چون جنت من مفت نیست. و بعد خداوند متعال به طور خاص به خاطر تسلی مسلمانان و ثبات مؤمنان خداوند متعال ذکر انبیا رو اینجا به طور خاص کرده. ذکر نوح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، لوط علیه السلام، شعیب علیه السلام اینجا ذکر شدن. و بعد خداوند متعال مثال شرک را که یک پدیده خیلی ضعیفی است و مشرکین را خداوند متعال اینجا بیان میکند که عنکبوت مثال مشرکین است و خانه عنکبوت مثل اعمال مشرکین است و اونهایی که این اعمال شرکانه رو انجام میداد. مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء کمثل العنکبوت. اونهایی که غیر الله رو از خود میکنن و شرک میکنن و بدعات و منکرات رو میکنن، اینها کارشون مثل تار عنکبوت است و خودشون مثل عنکبوت هستن. اینا قدرت و زوری ندارن. اگر گاهی جاروی عذاب خداوند متعال آمد اینا رو از بین میبرد و هیچ چیزی برای اینها نمیماند. موحد باشید، عقیده رو یاد بگیرید و درست بکنید. بعد از این خداوند متعال یک اصول معتدلی رو در بین پدر و مادر که فرمانبرداری اونها رو بکنید و وصینا الانسان بوالديه حسنا، گرچه اونا کافر و مشرک باشن. و این جاهداک علی ان تشرک، اگر بر سر تو رو مکلف میکند که شما شرک بکنید یا گناه بکنید، معصیت بکنید، اون موقع نافرمانی پدر و مادر واجب است.
اون موقع فرمانبرداری نکنید. حماقت کفار رو اینجا خداوند متعال بیان میکند. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم. ها شما بیایید، شما ما رو متابعت بکنید، کافر بشید، ما تمام گناهان رو برگردن خودمون میگیریم، ما به جهنم میریم، ما جواب میدیم. خداوند متعال میگه این احمقا رو ول کنید. ولا يحملن اثقالهم واثقالا مع اثقالهم ولا يسألون يوم القيامة عما كانوا يفترون. اینا گناهان خودشون را و اون تهمتی که میزنن اون مصیبت را برگردنشون و گناهان دیگران را برگردنشون میگیرن و روز قیامت اینا ذلیل و خوار خواهند شد. و بعد از این خداوند متعال مثال میده تمام این چیزایی که براتون بیان کردم. و تلك الامثال نضربها للناس. این مثال ها رو براتون میدم. و ما یعقلها الا العالمون. نمیفهمن این چیزا رو، درک نمیکنن مگر انسانای فهمیده. انسان جاهل چی بفهمد؟ انسان مشرک مگه مغز دارد؟ انسان کافر مگه مغز دارد؟ اونو که خدای خود رو نشناخت، اونا مثل انعام هستن، مثل خنزیر و حیوانات، کل انعام بل هم اضل. خدا میگه لیاقت این را ندارد که شما به اونا حیوانات بگید. بعد از این خداوند متعال میفرماد خلق الله السماوات والارض بالحق. پیدایش زمین و آسمان بر حق است. ان فی ذلک لآیة للمؤمنین. این نشانی است برای مؤمنان که خداوند متعال ما رو از مؤمنان واقعی بگرداند و از انسانهای راسخ و راستین و صادقین بگرداند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.